همین روز همین غالب گپ میزده باشه. تو چی فکر داری؟ من فکر میکنم عموما دیگه غالب گپ نمیزنه. ساز فویس. ما یه مخفاز گپ میزنم. من یه مخفاز گردنم بلند گپ میزنم بعد. ما تو گپ نمیزنم. آخه نه گپ زدیست یک با یه پسش چیه یک؟ یه مخفاز خودم گپ میزنم بعد. بگه افطار دا کجا بریم اوش بخریم یا شوربا؟ غالب گپ زن آخی. نه گپ نزنه یه پس گپ میزنه. My car. لبا کار. با کار. این کجا رفت؟ نمیدونم. بخشش ما دیر کردم که جو افتار تو بار من اگه شما گپ زنید من ها بگو. بچه تی ماشینه کجا افتی؟ ایرا دست دیدی؟ ها بچه ده ای سال زمان هایی که جو دزدید گپ نزد بچه ای های My car. مایکرش چیه تو میدونی؟ من نمیدونم نه که ماشین شروع. به اکال شرکتی مایکار این مایکار ایکاره ماشین میزنه این همی تصوم داری میگیری زنگش میزنی ایکاره ماشینت میزنه ای هم از دوری مایکار میدونی در چی ای چیه؟ یگان فرقیه ندارم همش ماشینه چیه؟ یک میگه فرق نداره ای سی تا 40 روزا لوبوی ماشین ایکاره اکو میگیرن میارن زکاز میکنی ای هم خوبیش میدونی چی ای 10,000 15,000 ای هم اجو کو ارزون تر ای همین برای این همه BMW زکاز کم اومد با کو ماشیناش فرق کننده خیلی نفهمیدیم که ایسی تا 40 روزه در تاجیکستان میدرویه ها؟ با ما هم خشفه فهمیدم که 10-15 هزار ارزون تر بوده ها؟ نه که فرقیتش در چیه؟ ماشینایی که ای مایکار زکاز میکنی میارند کو ای دیگه ماشینای یک وجب دراز ای اینا 1 2 3 4 بعد سوما کجا وردی BMW را زکاز کردی؟ ای انگور ابخ باخشانه پرس بشی بری این ماشین مایت کجا را بردی؟ این ماشین ای بوده بعد تو چی زکاز کردی؟ مالی زکاز نکده ماشینو مرا کلیت